اگه تو هم توی طراحی مبتدی هستی و عاشق نقاشی هستی، ما با همدیگه طراحی بینی رو ببریم جلو. یادتون باشه که بینی یکی از پرچالش‌ترین قسمت‌های صورت هست. صبور باشید. بریم شروع کنیم؟ خب ما قبلا اومدیم لب و چشم رو کار کردیم طراحیش رو. حالا الان میخوایم بینی رو کار بکنیم. اومدم یه سری دایره کشیدم که از تو اون دایره ها بتونم کار رو در بیارم. الانم میام کمک میگیرم از این دایره هایی که قبلا کشیدم به عنوان کمک و خب همونطور که میبینین این مدل لب ما اومدیم به وسیله یه سری دایره که طراحیمون برامون راحت تر بشه دست استفاده بکنیم. میتونین از یه دری، از یه چیزی گردی که حالا دارین بریم که از نزدیک کارمون رو شروع بکنیم. ببینید اینا رو من پررنگ کشیدم که شما توی دوربین بهتر دیده بشه، ولی دیگه بقیهش رو پررنگ‌تر نکردم چون اینا رو می‌خوایم تکمیل تر بکنیم. ویدیوهای قبلی رو ندیدین که فرم لب و چشم رو کار کردیم، حتما بریم ببینین، چون در نهایت ما با تک به تک اجزای صورت رو که کامل کردیم و آبرنگیش رو هم کشیدیم، می‌خوایم یک صورت کامل رو بریم طراحیش رو کار بکنیم. پس در انتها یک کار هیجان انگیز در پیش داریم. حتما برید شروع بکنین و تمرین کنین. ببینید ما میایم فرض میکنیم برای خودمون هر قسمت این قسمت های بینی، پره های بینی، 2 تا دایره براش گذاشتیم. این نوک بینی هستش که حالا بعضی قضروفی تر، بعضی استخوانی تر، فرم های مختلف. ولی ما اومدیم فرم کسانی که بیشتر این تیپی هستن رو داریم بینیش رو میکشیم. چیزی که هست ما اگر بخوایم این تمام رخ کامل نیست، یک کمی مایل به سرخ میشه. ما میایم از این بینی، از این جایی که دایره اینور هست، یک خط میکشیم تا حالا تیغه بینی ببینیم تا کجا رفته. خب میرم پایین تر، حالا از لبم پیدا باشه و به قسمتی که به چشم ها خط میشه. اولین کار اینه. پس خب بعد میایم از گوشه این دایره که بچه حالا این برای بینی های مختلف متفاوته. بعضی پره های پهن‌تری دارن، بعضی کوچیک‌تر. این دایره کوچیک‌تر میشه، بیشتر میاد داخل، ولی خب چون سرخ هم هست این رو بهتره که حالا کوچیک‌تر بشیم. تو دایره بعدی من میام کوچیک‌ترش میکنم. خب ولی فرم کلی. حالا این دایره ها رو با یه خط میایم به این وصل میکنیم. میخوایم فرم اصلی رو فعلا در بیاریم. خب اینجا میدونیم که دوباره یه خط داریم و میایم اینجا برای خودمون یه حفره درست میکنیم. این قسمت پره کناری با نوک بینی در تماس هستش و اینجا میایم یه حفره در نظر بگیریم. اینجا رو هم برای خودتون یه حفره در نظر بگیریم. خب حالا میریم جلوتر، بهش حالا کار نداریم. حالا میایم این رو که بهتون گفتم، این دایره ها رو کوچیک‌تر میکنم بنا به فرمی که میخوایم در بیاریم. اینها رو میتونیم کوچیک بزرگ و جابجا بکنیم. من چون میگم نزدیک به تمایل داره به سرخ این بینی من این قسمتش رو میام کمتر از اونوری میبینم، بنابراین رو کوچیک‌ترش کردم که بیام اینجا از اینجای بینی میکشم. همیشه یادتون تو لبم همین کار میکنیم، دور دایره رو میزدیم. حالا دستمون رو میکشیم بالا، این تیغه رو میریم تا جایی که حالا به چشم و ابرو منتهی میشیم. تا اینجا میایم. حالا اینجا این دایره ها رو میایم این پره بینی رو پررنگ میکنیم، قسمتی که فکر میکنیم برای ما کافیه به نسبت اون طرحی که داریم. حالا اینجای دایره رو همینجا که اومدیم جای حفره های بینی رو گذاشتیم، حفره رو میایم داخل. این دایره انتهاش اینجاست. من میام این رو کوچیک‌تر دوباره در نظرش میگیرم چون اینقدر مثلا بینی من نیومده پایین. پس این دایره رو میارمش اینجاها. خب پس این فرم کلی هست. حالا این دایره ها رو ما باهاش بازی میکنیم.
هرچی که دوست داریم، یعنی فرم اون بینی اصلیمون هست، باهاش تغییراتی داریم. اینجا یک کوچولو میرم داخل چون سرخه، خب از روبرو نمیبینم و میام پایین و دور این دایره رو میزنم، کنارش میام بالا. حالا اینجا یه دقیقه استاپ کنیم. من میام این تیغه وسط بینی رو از وسط این دوتا دایره به سمت بالا میکشم. چون بینیمون سرخه یه کمی نامتقارن تر میکشیم. و حالا یک خط اگر اینجا فرض کنیم، یک خط اینجا و یک خط اینجا که تو پرسپکتیو قرار گرفته بینی ما، این رو میریم تا اینجا و بعد این فرم به وجود میاد. خط این رو یادمون نره و اینو دوباره به این نزدیک میکنیم، از اینجا به این سمت و اینم اون خطای لبمون که پایین هستش. پس اینها فرم هایی هستش که ما در نظرش میگیریم. حالا یک مثلا نوک بینی یک حالت دایره طور دیده میشه. میایم از اینجاها برای اینکه بهش حجم بدیم یک چیزی رو طراحی میکنیم به این صورت و به این صورت. یعنی در واقع این بینیه اومده اینجوری شیب گرفته چون یکم سرخه به این صورت رفته. حالا بریم همینو بریم اینجا توی دایره بعدی بکشیم، کاملش بکنیم و دایره ها رو دیگه پاکش بکنیم. بریم با هم دیگه طراحیش رو انجام بدیم. این رو کشیدیم با هم. حالا میخوایم این رو چیزهای اضافهش رو پاک بکنیم و سایه زدنش رو انجام بدیم. ما چون اینجا گفتیم که سرخ باشه یه ذره کوچیک‌ترش کنیم و این رو دایره‌مون رو در واقع رو به این سمت ببریم. خب چون سرخه دوباره میگم این رو میاریم عقب‌تر، دایره‌مون رو یکم تغییراتش ایجاد. از این سه تا دایره‌ای که من برای کمک بهتون پیشنهاد دادم یک فرم کلی برای اینکه درک بکنیم بینی رو. از خراب کردن کارت نترس. هر یک خطایی که انجامش میدی یعنی یه قدم داری یک چیزی یاد میگیری، پس داری راهت رو درست میری. ادامه بده. یه چیزی دیگه هم توجه بکنین، ما نقاشی نمی کنیم که کامل بشه، ما نقاشی میکشیم که لذت ببریم. خب یه چند تا نکته میخوام بهتون بگم همونجوری که دارم میکشم. این که میدونین که بینی توی مرکز صورت قرار داره، پس تعادل و تقارن چهرهمون در واقع به بینی بستگی داره. ولی خب حالا بعضی اوقات نیمرخ هست، بعضی اوقات سرخ هست و این یک مقدار تغییر میکنه. و خب اینم میدونیم که در هر صورت هیچ کدوم از اجزای صورت ما تقارن ندارن دو طرفشون. مثلا چشممون، ابرومون، گوش، همه جا، یعنی لب حتی، این اگر به دو قسمت تقسیمش بکنیم یک طرفش با طرف دیگری کمی تفاوت داره.
این رو باید بدونیم که سایه های کنار بینی هستن که به بینیمون حجم میدن، نه اون خطوطی که در واقع میذاریم. پس با سایه ها حتما باید حجم رو در بیاریم. خب بریم یکم کمک بگیریم از محو کن. همیشه از نرمترین حرکت مداد یا محو کن استفاده میکنیم تا فرم طبیعی تری به کارمون بده. همونطور که میبینین اومدیم بینی رو در ابتدا با یک سری خطوط ساده دایره ها فرم اصلیش رو در آوردیم و آروم آروم اومدیم با سایه ها و خط ها اون رو کامل تر کردیم. روشن‌ترین قسمت بینی فکر می‌کنین کجای بینی باشه؟ درسته. روی تیغه بینی هستش که معمولاً روشن‌تره، نور بیشتری توی اون قسمت هست. پس بنابراین اون قسمت رو کمتر تیره می‌کنیم. در نهایت میایم یک کمی تنظیم میکنیم بینیمون رو. من احساس کردم که یکم بینیم لاغر شد تیغش و اومدم نوع عقب‌تر. یادت نره منبع نور رو برای خودت مشخص کن که نور از کدوم سمت تابیده شده و بذار دستت راحت حرکت کنه. یادت باشه هر بار که تمرین میکنی یه قدم به هنرمند درونت نزدیکتر میشی. یادت نره نفس بکشی. همونجور که قبلا هم گفتم بعضیا وقتی که تمرکز میکنن یادشون میره نفس بکشن. یه جورایی هنر یه جور بازی هستش با اشتباهات. باهاش فقط باید بازی بکنی، راحت باشی باهاش، لذت ببری ازش. اینجای کار چطور بود؟ از این ویدیو خوشتون اومد؟ براتون مفید بوده؟ اگر که براتون اینطور بوده من رو حمایت بکنین، لایک بکنین، کامنت بذارین، سابسکرایب کنین و زنگوله رو یادتون نره که هر وقت که ویدیویی آپلود شد بهتون نوتیفیکیشن بده و از اون مطلع بشین. من آلمان زندگی میکنم در شهر برلین و کسانی که توی برلین زندگی میکنن اگر که دوست داشتن در کلاس‌های حضوری من شرکت کنن به من پیام بدن. من در اولین فرصت اطلاعات کامل رو در اختیارشون قرار میدم. تا بعد.